سلام، به کانال مونتسوری ویت مارال خوش آمدید. یادگیری تفاوت‌ها با استوانه‌های دسته‌دار از آلبوم حواس. پیش نیازی برای ریاضی، زبان و نوشتن. قبل از شروع بلوک دوم، اگر ویدیوی بلوک اول رو ندیده اید، پیشنهاد میکنم ابتدا آن رو ببینید. توضیحات پایه و نکات مهم روش ارائه در آن ویدیو به طور کامل گفته شده. در پایان درس بلوک اول و دوم را مقایسه خواهیم کرد. استوانه‌های دسته‌دار بلوک دوم. مربی می‌تواند فعالیت را روی زیرانداز یا روی میز انجام دهد. مربی کودک را به انجام فعالیت دعوت می‌کند و محل بلوک و طریقه حمل آن را به کودک نشون می‌دهد. و کودک آن را حمل کرده و روی میز یا زیرانداز می‌گذارد. مربی به کودک نشان می‌دهد که با 3 انگشت نوشتن دسته استوانه اول را بگیرد. سپس آن را از حفره خارج کند و روی میز مقابل حفره خالی و در پایین بلوک قرار دهد. مربی چند استوانه را خارج می‌کند و بقیه را کودک بیرون می‌آورد. مربی محیط اولین استوانه را تریس می‌کند و آن را در اولین حفره سمت چپ قرار می‌دهد. بعد از اینکه مربی چند مورد را انجام داد، نوبت کودک است که بقیه استوانه‌ها را در بلوک قرار دهد. مربی از کودک می‌پرسد که آیا مایل هست فعالیت را دوباره انجام دهد و اگر کودک تمایلی نداشت، از او می‌خواهد بلوک را سر جایش در قفسه بگذارد. مربی به کودک می‌گوید از این به بعد هر زمان که مایل بود می‌تواند این فعالیت را انجام دهد. مقایسه بلوک اول و دوم. همانطور که می‌بینید سمت چپ در بلوک اول قطر و ارتفاع با هم کاهش پیدا می‌کند، اما در بلوک دوم ارتفاع استوانه‌ها ثابت است و فقط قطر کاهش پیدا می‌کند. اما نیازی نیست این موضوع به کودک گفته شود. او خودش با نگاه و لمس این تفاوت‌ها را کشف می‌کند. فعالیت تکمیلی اول. ابتدا کودک همه استوانه‌ها رو خارج می‌کند. مربی بدون هیچ حرفی استوانه‌ها رو میکس کرده و به روش مقایسه یا صحیح یا خطا 2 استوانه را در حفره مناسب قرار می‌دهد. بقیه را کودک انجام می‌دهد. فعالیت تکمیلی دوم. کودک همه استوانه‌ها را خارج می‌کند.
مربی بلوک رو برمی‌داره و استوانه ها رو میکس میکنه. مربی از کودک می‌خواهد استوانه‌ها را بدون بلوک به ترتیب بچیند، سپس در پایان آنها را در بلوک قرار دهد. فعالیت تکمیلی سوم: مانند فعالیت قبل، کودک استوانه‌ها را خارج می‌کند. مربی بلوک رو برمی‌داره و استوانه‌ها رو میکس میکنه و بلوک رو کمی دور از کودک قرار میده و با اشاره به حفره از کودک میخواهد استوانه مناسب را انتخاب کرده و در آن قرار دهد. پایان فعالیت‌های تکمیلی بلوک دوم از استوانه‌های دسته‌دار. امیدوارم شما را در فعالیت بلوک سوم ببینم. لحظات خوبی داشته باشید.